هذا النور شفاء صدور. یک جوان با دختر در اینترنت در سایت مدتی دراز صحبت میکنند. از مابین هفته‌ها و ماه‌ها میگذرد. بچه دختر را به ملاقات دعوت مینماید و دختر رد میکند. با فند و فریب جوان دل دختر را یافته جای ملاقات را معین میکنند. الله اکبر. بعداً جوان با همراه جورهایش مصلحت کرده به نزد دختر میروند. بچه مجبوراً به نفس دختر دست رسانیده سپس جورهایش را نیز با نوبت نزد دختر روان میکند. آخران جوره‌اش به درون در آمده از آنجا دیگر بر نمیگردد و همه در حیرت میمانند. بعد از آن در را زده به درون در آمده میبینند که جوان با همراه دختر دستانشان را بریده، جوان با خون دستش به آینه چنین نوشته است که نامردها این خواهر عزیز من بود. قرض از کرده های تو بر دوش روزگار که هر زمان و وقت بیاید و ادا کند. در کسی را نزن که میزنند درت را و خواهر مادر زن کسی زنا کردی حتما به نزدیکانت این کار را در دنیا سزایش را میبینی. برادران و خواهران عزیز آگاه باشید. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. گناه زیناکار در روز قیامت. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند هر کسی که خواه دختر باشد خواه پسر باشد وقتی که زنا میکند خداوند نور رویش را میگیرد و چهره انسانی زناکار خالی از نور خداوند میشود. و در جای دیگر میفرمایند که هر کسی که زنا میکند اولا فکر کند که در سال همین دختر یا خواهر و اپای مادر خودش باشد چگونه میشود. و بعداً گفتند کسی که زنا میکند خداوند عمر او را کم میکرده است. در کتاب زبور آمده است که انسانی که زنا میکند روز قیامت خداوند آنها را وارد دوزخ کرده و از همان فرجه هایشان کشال میکرده است و ملائکه های دوزخ آنها را به همان تیاق های آهنین میزدیند. وقتی که زناکارها سخت درد نیافتیند به همون ملائکه های عذاب میگفتیند ای ملائکه رحم بر جان من کن، درد زیاد یافتم، دیگر جای صحتی بدنم نمانده است. ملائکه در جواب به این زناکارها میگفته است در حالت زنا کردن میخندیدید، عیش و عشرت میکردید. شما را کسی در دنیا خبر نداده بود که فردا روز قیامت عذاب میکشید؟ تماما دیگر شما نجات ندارید. این زاری و ناله را باید در دنیا میکردید، نه در اینجا. اکنون عذاب خدا بالای شما نازل شده است، دیگر کسی شما را نجات نمیدهد. بیچشید عذاب خدا را. همه این سخنها را ملائکه بس شخصان زناکار میگفته است. دوره های حضرت موسی علیه السلام بود. معجزه موسی این بود که با خداوند صحبت میکرد. روز از خداوند پرسید که انسان‌هایی که زنا میکنند آنها را چه عذاب میکنی؟ خداوند گفت انسانی که زنا میکند روز قیامت من به او یک درع میپوشانم. موسی علیه السلام گفت خدای من درع چیست؟ خداوند گفت درع یک نمود لباسی است که وی از آهن است. آنچنان تفسانه هست که اگر آن لباس را در بالای یک کوه از کوههای دنیا بلندترینش گذاریم قسم به عظمتی الله که آن کوه را خاکستر میکند. انا همین لباس زیناکار هست. برادران و خواهران کوشش کنید به زنا نزدیک نشوید. خداوند در چندین جای قرآن به ما تهدیدها کرده است که به زنا نزدیک نشوید. از عذاب خداوند بترسید و پناه به سوی آن ذات پاک کنید. ما و شما طاقت عذاب خدا را نداریم. الله همه ما و شما را نگه دارد. آمین یا رب العالمین. سلام علیکم و رحمت الله.